با پدر زشتی مکن، ناگه خدا کورت کند. از دری درگاه لطفش رانده و دورت کند. با پدر با لطف و احسان گفتگو کن دایما، کس نمی داند چیسان خواهد شدن فرجام ما. گر به پیری می رسد دستش بگیر خارش مکن، با سخنهای زبانت هیچ تو آزارش مکن. آن پدر بیشک تو را از جان عزیزت کرده است، هیچ کاری نیست که بهر تو ادا ناکرده است. شعر اقبال گوش دار و با پدر زشتی مکن، احترامش کن که الله قدر تو سازد فزون.